اللهم كن وليك المنتظر برأسك صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. خبر آمد خبری در راه سرخوشان دل که از آن آگاه شاید این جمعه بیاید شاید این جمعه بیاید شاید پرده از چهره گشاید شاید دست دمشان پای کوبان میروم بر در سلطان خوبان میروم بار دگر مستم کند بی سر و بی پا و بی دستم کند میروم که از خویشتن بیرون شوم در پی لیلا رخی مجنون شوم هر که نشناسد امام خویش را در که بسپارد زمان خویش را. ای سازم ای مولا پناه برادری همه لحن خوشاواییم در به در کوشه تنهاییم ای دو سه تا کوشه ز ما دورتر به خوبا سر میزنی بیا تو اینا خوب است آقا جون هممون که بد نیستیم به من نگاه نکن آقا ای دو سه تا کوشه ز ما دورتر نغمه تو از همه پرشورتر کاش که این فاصله را کم کنی مهنت این قافله را کم کنی کاش که همسایه ما می شدی کاش که همسایه ما می شدی مایه آسایه ما می شدی هر که به دیدار تو نایل شود یک شب حلال مسائل شود. دوش مرا حال خوشی دست داد دوش مرا حال خوشی دست داد سینه ما را آتشی دست داد نام تو بردم لبم آتش گرفت نام تو بردم لبم آتش گرفت شعله به دامان سیاوش گرفت نام تو آرامه جان من است نام تو آرامه جان من است نامه تو خط امان من است ای نگهت خواستگه آفتاب در من ظلمت زده یک شب بتاب پرده برانداز به چشم ترم تا بتوانم به رخت بنگرم ای نفست یار و مدد کار ما ای نفست یار و مدد کار ما کی و کجا وعده دیدار ما دل مستمندم ای جان به لبت نیاز دارد
دل مستمندم ای جان به لبت نیاز دارد، به هوای دیدن تو هوس حجاز دارد. به مکه آمدم ای عشق تا تو را بینم، تویی که نقطه عطفی به اوج آیینم. کدام گوشه مشعر، کدام کنج منا، به شوق وصل تو در انتظار بنشینم. ای زلیخا دست از دامان یوسف بازکش، ای زلیخا دست از دامان یوسف بازکش. آقا پیر شدیم دیگه نمیخوای بیا. به خوبا سر میزنی اصلا هممون بد آقا جان، هممون بد، به حق خوباست. به خوبا سر میزنی مگه ما بدا دل نداریم؟ میخواستیم ما خاطرخواه نکنی قربونت برم، ندیده خاطرخواه کردی رفتی پشت پرده. یه نظر خوبیم بدیم پات نوشته شدیم آقا، بدبختیم بیچاره ایم درمونده ایم، عشق تویی فقط. ای زلیخا دست از دامان یوسف بازکش، تا صبا پیراهنش را سوی کنعان آورد. ببوسم خاک پاک جمکران را، ببوسم خاک پاک جمکران را، تجلی خانه پیغمبران. خبر آمد خبری در راه است، آقا جان خبر آمد خبری در راه است، سرخوشان دل که از آن آگاه است. شاید این جمعه بیاید، شاید پرده از چهره گشاید.